درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. من در خدمت پدر مادر گرامی هستم با سومین برنامه از مجموعه امشاسپندان. میریم پیش پدر هومر تا پای سخنانشون بشینیم. پدر هومر، درود بر شما. با درود و آفرین بر روان و فروهر اشو زرتشت ورجاوند، ابر اندیشمندی که نخستین سنگ کاخ اندیشه را پی گذاشت و مردمان را به نیک اندیشیدن، نیکو سخن گفتن و کردوکار نیک پرانگیخت تا با کار و کوشش در پرتو خرد و اندیشه نیک دستیاران خدا در کار آفرینش جهان باشند و زمین را جشنگاهی بسازند برای خود و برای آب و خاک و گیاه و جانور و برای همه دیگر باشندگان روی آن. و با درود و آفرین بر تو افشین بسیار گرامی که میزبان من هستی در این رشته گفتارها و همیهنان بسیار ارجمندم، به ویژه پسران و دختران دانشپژوهی که برای آشنایی بیشتر با آموزه های فرهنگی نیاکان فرمند خود در این رشته گفتارها ما را همراهی می‌کنند. در نشست امروز می‌پردازیم به گزارش برخی از واژه‌های بنیادین در گرامینامه اوستا تا میرسیم به امشاسپندان. نخست می‌پردازیم به واژه اهورا یا اهورا که از ریشه به چم سرور هستی، آفریدگار بزرگ، هستی بخش و داور هستی است. اینها رو باز میکنم برای جوانان دانشپژوهی که با رویکرد به اوستا و گاتهای زرتشت میخواهند به بیخوبان فرهنگ خود برسند. اشو زرتشت دادار آفریدگار را گاه اهورا، گاه مزدا و گاه اشا و گاه با همکرد این واژه ها نامیده است. به فردوسی بزرگ آن را در اختیار خداوند جان و خرد آورده است. اهورا و دعوا یا دیو هر دو در میان تبارهای کهن آریایی گرامی داشته می شدند. دیو پرستان همان کسانی بودند که زرتشت در سرود 32 خود ستیزی بسیار سخت با آنها آغازید و دیو را خار شمرد. ولی پیش از آن دیو خار شمرده نمی شد. این دیو یا دعوا در زبان گاتایی همان است که در زبان سانسکریت دیواس، در زبان یونانی زئوس، در زبان لاتین دیوس، در زبان ایتالیایی دیو، در زبان آلمانی تئوس، در فرانسه دیو و در انگلیسی دیتی شده است. واژه‌های دیواین و دیوینیتی از همین ریشه‌اند. گروهی از این دیویسنان یا دیو پرستان به هند کوشیدند. دیویسنان یعنی ستایشگران دیو، یعنی کسانی که دیو را می ستایند، دیو را به گونه‌ای می پرستند. اینها به هند کوشیدند و تا امروز دعوا یا دیو را هنوز هم می پرستند. اشو زرتشت در هستی شناسی خود نخست از اهورا، هستی بخش یا سرور هستی، و سپس از مزدا، دانش بزرگ یا خرد همه دانا سخن گفت، و سپس از 6 فروزه و یا پرتوهای خداوندی که نگهدارنده و پاسدار هستی اند و هر یک را در جای خود ستود. یعنی نخست از خود اهورا و سپس از 6 پرتو او یا 6 فروزه او. نام هر یک از این پرتوهای خداوندی در زبان اوستایی امیشا سپنتا، در پهلوی امیشو سپند یا امیر سپند، در فارسی امشاسپند، به چم ورجاوند جاودانه یا مقدس همیشه باشنده، و گروه آنها امشاسپندان یا ورجاوندان جاودانه گفته می شود که برنامی است برای گروه مینویان در آیین زرتشتی. امیشاسپنتا یک واژه 3 بحری است.
از سه بخش فراهم گشته است. برای نخست آن ا که نشان نایی است، مانند بی، بدونه. پس هر کجا که دیدیم مهر یعنی بدون مهر، پس یعنی بی، بدونه. بحر دوم میشه، از ریشه مر، به چم مردن، همان است که در امرداد و در مردم و مرد هم آمده است. بحر سوم سپنتا، به چم ستودنی، برجاوند یا مقدس. پس همکرد این سه بحر می شود جاودان ستوده یا برجاوند جاودانه، همیشه مقدس. این واژه در اوستا کاربرد بسیار دارد، نه تنها در اوستا بلکه در همه دیگر نامه‌های پهلوی از این باشندگان مینوی که پاسداران جهان گیتی و جهان مینو هستند پیاپی یاد شده است. در اساطیر ایران گزارش جاویدنام مهرداد بهار می‌خوانیم: هرمزد چون امشاسپندان را آفرید، یعنی خود خداوند هنگامی که امشاسپندان را آفرید با آنها شناخته شد. یعنی اگر این امشاسپندان را پدید نمی آورد یا نمی آفرید، خودش هم شناخته نمی شد. ما چگونه می توانستیم بشناسیم خداوند را؟ چگونه باشنده است این خداوند؟ باید که فروزه ای می داشت، صفتی می داشت. با این 6 صفت یا با این 6 پرتو یا 6 فروزه شناخته شد. 6 سروری که برای گیتی می بایست فراز آفرید. او نخست امشاسپندان را به 6 بن آفرید. نخست 6 تا بودند. آن هفتمین خود هرمزد است، زیرا هرمزد هر دوست، یعنی خود خدا هر دوست. نخست مینو، سپس مادی. این را در بخش خداینامه بارها و بارها آوردم که خدا ماده است، گیتی همان خدای پیکر پذیرفته است. ببینید میگوید هرمزد هر دوست، نخست مینو، سپس مادی. هم روان است، هم جان است، هم خرد است، هم گیتی است. هم دار و درخت و گاو و گوسپند و سگ و گربه و سنگ و آب و خیزابه و خورشید و ماه و ستاره و سپهر است. به یاد داشته باشیم که در هستی شناسی ایرانی همان گونه که گفتم گیتی پیکر یا تن خدا دانسته می شود. یعنی خدا بیرون از گیتی نیست، در آسمان نیست، نباید در پی خدا در آسمان ها گشت. میخواهی خدا را ببینی، در آینه نگاه کن، آن که در آینه میبینی خود خداست یا تکی از خداست. در این هستی شناسی هر تکی از هستی با خود هستی بخش این همانی دارد. کسانی که میخواهند در این زمینه بیشتر بدانند میتوانند به برنامه‌های خداینامه با افشین گرامی نگاهی داشته باشند. از همین روز که خورشید و ماه و ستاره و آب و خاک و گیاه و جانور در آیین ایرانی ستوده می شوند. چرا؟ چون هنگامی که ما آب را می ستاییم خدا را می ستاییم. هنگامی که درخت را پرستاری می کنیم خدا را پرستاری می کنیم. هنگامی که خاک را پرستاری می کنیم خدا را پرستاری می کنیم. هنگامی که همسر خودمان را، فرزندان خودمان را، میهن خودمان را می پرستیم، پرستاری می کنیم، خدا را پرستاری می کنیم. به همین سادگی. او نخست بهمن را از روش نیک و روشنی آفرید. افشین گرامی اگر دوست داری یادداشت‌هایی برداری در پایان من رو پرسش پیچ کنی میتوانی از همینجا آغاز کنی. ببینید او نخست بهمن، واژه بهمن را داشته باش که یکی از امشاسپندان است. او نخست بهمن را از روش نیک و روشنی مادی آفرید. سپس اردیبهشت یکی دیگر از امشاسپندان. سپس شهریور، سپس سپندارمز، همون که امروز میگوییم اسفند، سپس خرداد و امرداد را آفرید. هفتم خود هرمزد است. هفتمی را
پیشاپیش خودش را زاییده بود. باز به یاد دارید واژه خدا در زبان پهلوی برآمده از خواداتا، از زبان اوستایی، یعنی تخم خودزا، تخمی که خودش را زایید و خودش را افشاند و از این خودافشانی هستی پدید آمد، گیتی پدید آمد، آسمان ها و زمین و پری آنها پدید آمد. خب پس هفتم خود هرمزد است. با خود هرمزد می شوند 7، ولی اگر هرمزد را کنار بگذاریم می شود 6. 6 امشاسپند با خود هرمزد 7. هفتم خود هرمزد است. چنانچه از این گزارش دانسته می شود شمار امشاسپندان 6 تاست که با خود هرمزد که در بالای همه جا گرفته شماری ستودنی 7 را پدید می آورد و چینش آنها چنین است. ترتیب آنها در بالاترین پایگاه و بر فراز این 6 امشاسپند گاه سپنتامینو و گاه اهورامزدا و گاه ایزد سروش جا میگیرد. هر یک از اینها باشد چیزی را دگرگون نمی کند، شماره 7 را دگرگون نمی کند، همان است که است. سپند مینو به چم مینوی ورجاوند در سروده های اشوزرتشت، مینوی مزدا اهورا آفریدگار جهان و برترین فروزه اوست. از آنجا که در هستی شناسی ایرانی هستی بر 2 بن استوار است، پس در برابر سپند مینو باید مینوی دیگری هم باشد که انگر مینوست. نمی شود که نیک باشد و در برابر بدی را نداشته باشد. همون گونه که بارها گفتم در بینش ایرانی که بینش 2 بنی است، در برابر راست چپ، در برابر بالا پایین، گرما سرما، سختی نرمی و جز اینا. در اینجا هم اگر ما باورمند به سپنتامینو هستیم نمیتواند به خودی خود باشد اگر در برابر انگرمینو را نداشته باشد. انگرمینو همان اهریمن و مینوی ستیهنده و در ستیز با سپنتمینو است. زرتشت در سرود 30 یسنا از این 2 مینوی آغازین سپنتمینو و انگرمینو این چنین یاد میگوید: اینک سخن می‌دارم برای شما ای خواستاران و برای شما ای دانایان. ببینید روی سخن زرتشت با فرهیختگان است، چون می‌داند که دبنگان جان سخن او را در نمی‌یابند. روی می‌کند به کسانی که می‌توانند بفهمند، می‌توانند دریابند. از این روز که می‌گوید اینک سخن می‌دارم برای شما فرزندان ایران بوم، برای شما ای خواستاران، یعنی ای جویندگان دانش، و برای شما ای دانایان، از 2 نهاده بزرگ، از 2 بن، و می ستایم اهورا و اندیشه نیک را و دانش نیک و آیین راستی را. چه چیزی را می ستاید زرتشت؟ این پیغمبر، آن امام، این سنگ، آن گور نمی ستاید. اندیشه نیک را می ستاید و دانش نیک را و آیین راستی را، تا فروغ و روشنایی را دریابید و به رسایی و شادمانی رسید. یعنی از راه شناخت راستی می توانید به شادمانی برسید. پس بهترین گفته ها را بشنوید. یعنی سخنان من زرتشت بهترینند برای بهزیوی شما مردم ایران، و با اندیشه روشن بنگرید و هر یک از شما برای خیشتن از این 2 راه یکی را برگزینید، یا راه سیدعلی خامنه‌ای یا راه راستی. و پیش از رویداد بزرگ، یعنی پیش از هر رویداد بزرگ در زندگانی خود، هر یک به درستی آگاه شوید و این آیین را بیاموزید و بگسترانید. یعنی این آیین برآمده از اندیشه های این مرد بزرگ تاریخ اندیشه، یعنی زرتشت را
بیاموزید و بگسترانید و به دیگران نیز آموزش بدهید. اینک آن دو مینوی همزاد، یعنی نیکی و بدی، که در آغاز در اندیشه و انگار پدیدار شدند. ببینید، در اندیشه و انگار، نیکی در اندیشه پدید می آید و بدی در انگار، نه در اندیشه. چه اندازه نازک بین است این مرد بزرگ. اینک آن دو مینوی همزاد، یعنی نیکی و بدی، که در آغاز در اندیشه و انگار پدیدار شدند، یکی نیکی را می نماید و آن دیگری بدی را. و از آن دو دانا راستی را برمیگزیند، نه نادان. ملتی دانا روشنبین راستی را برمیگزیند و مردمانی دبنگ و نادان مانند ما، مردمی که ما بودیم، حکومت اسلامی را. و آنگاه که در آغاز آن دو مینو به هم رسیدند، یعنی نیکی و بدی، زندگی و نازندگی را پدید آوردند. ببینید، زندگی و نازندگی یعنی آنچه که در پرتو حکومت‌هایی مانند حکومت اسلامی باشند نازندگی است، مرگ است، مردن است. همه چیز مردنی است، همه چیز از میان رفتنی است. چرا؟ چون از راه راست برون رفته است. زندگی و نازندگی را پدید آورد و تا پایان هستی چون این باشد که بدترین منش ها از آن پیروان دروغ و بهترین منش ها از آن پیروان راستی خواهند. یعنی چه؟ بهترین منش یعنی پیشبرد جهان به سوی بهترین ارزش ها از آن پیروان راستی خواهد بود و پیشبردن جهان به سوی بدترین ارزش ها و نابودی و نازندگی از آن کسانی که حکومت اسلامی و بدی را پیروی. از آن دو مینو، این دو مینو رو میتوانیم بگوییم دو اندیشه، دو جهان بینی، دو هستی شناسی، دو دین، دو آیین، دو مینو. از آن دو مینو پیرو دروغ بدترین کردارها را برمیگزیند و آنکه پاکترین اندیشه ها را دارد و آراسته به فروغ پایدار است و آنکه با باور استوار و کردار درست مزدا اهورا را خوشنود می سازد، راستی را. از آن دو کژاندیشان، یعنی از آن دو مینوی نیک و بد، کژاندیشان راستی را بر نمی گزینند، زیرا هنگامی که دو دلند فریب بر آنها فراز آید، از این رو به بدترین اندیشه ها می گرایند و به سوی خشم می شتابند و زندگی مردمان را به تباهی می کشانند و با آنکه راه نیک برمیگزیند توانایی مینوی و اندیشه نیک و راستی فرا رسد و پارسایی به کالبد او پایداری و استواری بخشد. شما در کدام یک از نامه‌های دینی دین‌های ابراهیمی این گونه سخنان اندیشه انگیز می‌توانید بیابید؟ این گونه سخنان که از راستی، از پاکی، از درستی، از پیشبرد جهان به سوی بهترین ارزش‌ها، از بالاندن جهان و گستراندن جهان و گسترانیدن راستی و راستکاری سخن گفته باشد. نه کاری به دوزخ دارد، نه به جهنم، نه به بهشت، نه به پیغمبر، نه به امام که فلان امام چنین فرمود. در دین‌های ابراهیمی دادار آفریدگار سرشتی مردانه دارد در همه جا. برای نمونه در یهودیات، در تورات از یهوه با برنامه شوهر غیرتمند بنی اسرائیل یاد می شود. بارها و بارها این را بخوانید برای نمونه در حزقیال نبی یا در بخش‌های دیگری از تورات که بارها و بارها یهوه خود را شوهر غیرتمند بنی اسرائیل. حالا من با غیرتمندی او کاری ندارم، ولی شوهر است، سرشت نرینه و مردانه دارد. در مسیحیت پدر است، پدر آسمانی. در اسلام
الله اکبر که سرشت نرینگی از اکبر بودنش پیداست، با دینه اکبر می شود کبرا. پس در اونجا هم سرشت مردانه دارد. در آیین زرتشتی، در بینش ایرانی، اهورامزدا هم سرشت زنانه دارد و هم سرشت مردانه و هر دو سرشت را در برابری و همسری و همسنگی دارد، نه اینکه بخشی را بیشتر از بخش دیگر داشته باشد. از این رو خوب خواهش میکنم نگاه کنید. 3 تا از پرتوهای خداوندی یا 3 تا از امشاسپندان سرشت زنانه و 3 امشاسپند دیگر سرشت مردانه دارد که نماد مادر خدایی و پدر خدایی اهورامزدا هستند. در اینجا شما نمیتوانید اهورامزدا را پدر بنامید، میتوانید او را پدر و مادر بنامید که هم پدر است و هم مادر، همون گونه که هم مینو هست و هم گیتی، هر دو هم تن دارد و هم روان است. دومین امشاسپندان از گروه امشاسپندان 7گانه و هومن و گاه و هیشتمنه، در پهلوی بهمن، در پارسی بهمن، به چم منش نیک یا نهاد نیک یا بهترین منش، آنکه خود جانمایه همه نیکی هاست. این واژه از 2 بهره وحو به چم خوب، نیکو و منع که سپستر منش گفته شد پدید آمده و نزدیک به 140 بار در سرودهای این بزرگ مرد تاریخ اندیشه به کار رفته است در گاتهای زرتشت. در اینجا یعنی در گاتها به چم میانها، نیکمنشی، نیک نهادی و خرد هستی به کار رفته است. همینجا همیهنانم به ویژه شما پسران و دختران خوب ایران خواهش میکنم این فروزه یا این صفت اهورامزدای ایران را با الله تازیان برابر بگذارید تا بدانید چه از دست داده اید و چه گرفته اید. به برخی از نامها و برنامه‌های فروزهایی که الله در قرآن خود را با آنها میشناسد نگاه کنید. در قرآن این فروزه ها برای الله به کار رفته است. قهار، الله شما قهار است. یعنی چه؟ یعنی چیره شونده است. جبار، زورگو، متکبر. مکار، مکر کننده، فریب دهنده، فریب کار. منتقم، انتقام گیرنده، کینه‌جو. زو منتقم، بسیار سخت انتقام گیرنده. مذل، ذلت دهنده، خوار کننده، آزار دهنده. قابض، در هم شکننده، ویرانگر. حافظ، پست کننده، خوار کننده. و سرانجام الرحمن الرحیم. با چنین فروزه هایی از الله بود که خمینی گفت اسلام خون میخواهد. با چنین فروزه هایی از الله هست که سید علی خامنه ای ایران و بخش بزرگی از جهان را به خاک و خون کشید. در فرهنگ ایران این گونه فروزه های تباه کننده جان و جهان همگی از آن اهریمن و سپاه دیوانند و در ستیز با اهورامزدا. از اینجاست که من میگویم الله همان اهریمن است. الله اگر چه خود را پرتو آسمان ها و زمین و نور سماوات و الارض مینامد، ولی چشمان خورشید گونه نهانبین ندارد تا ژرفای دل را ببیند و اندازه ایمان را بسنجد. از این رو برای سنجش ایمان ابراهیم به او میگوید دردان پسرت را برای من بکش. کار او کشتن و خون ریختن است.
این سرشت الله است. حالا برابر بگذارید با سرشت اهورامزدا. سوهش های پدرانه ابراهیم که در سن بالای 100 سالگی باید به دست خود سر از پیکر دردان پسر جدا کند و ترس های کودکانه اسحاق که دست و پا بسته در زیر کارد خونریز پدر توان دست و پا زدن هم ندارد، کمترین بهایی نزد الله و خمینی و خامنه ای و دیگر الله پرستان ندارد. چرا که الله میتواند در یک چشم به هم زدن هزاران هزار ابراهیم و اسحاق بهتر از آنها را برای خود خلق کند. در یک آن هنگامی که دچار خشم می شود، این الله پتیاره می تواند زمین را تا بلندترین چکاد کوها به زیر آب فرو برد. در فرهنگ ایران خدا از این گونه پتیارگی ها به دور است. از انجام این گونه زشتکاری ها و فرومایگی ها ناتوان است. خدا نمیتواند این همه پتیارگی کند. نمیتواند. در توان خدا نیست. از این رو هست یکی از ویژگی های خدا در هستی شناسی ایرانی این است که خدا قادر متعال نیست. هر غلطی نمیتواند بکند. ناتوان است. در فرهنگ ایران خشم خونین درفش نام یکی از پلیدترین دیوان در سپاه اهریمن است. آنکه خشم می‌ورزد همیهنانم اهریمن است، نه خدا. آنکه در بکارگیری اندیشه های دیوخویانه خود مکر به کار میبرد و مکاری میکند اهریمن است، خدا نیست. آنکه در پی انتقام گیری است خوی اهریمنی دارد، نه خوی آدمی. آنکه خود را منتقم و زو منتقم مینامد اهریمن است که رخک یا چهره پوش خدا را بر چهره گذاشته و میگوید من اهریمن همان خدایم. اهورامزدای ایران وهومن است، نیکمنش، نیک اندیش، بهمنش و سازنده و مهرگستر است و پیشبرنده ارزش‌های نیک. اهورامزدای زرتشت کانون همه نیکی ها و زیبایی هاست. کمترین نشان از زشتی و بدی و پتیارگی و نابکاری در او نیست. هرگز هرگز. اگر کوچکترین نشان از زشتی، پتیارگی، خشم، کینه، انتقام در اهورامزدای ایران دیده بشود، او دیگر اهورامزدا نیست، او دیگر خدا نیست، دیو است، اهریمن است. همان گونه که کمترین نشان از تاریکی در خورشید نمیتواند. به باور من ایرانیان هنگامی که میخواستند آفریدگاری برای خود در ذهن خود بیافرینند یا بسازند، بیگمان به خورشید نگاه کردند. خورشیدی که زرین پرتوش را گردن‌آویز سپهر کرده و بهترین یار و یاورشان بود. همین که خورشید از کرانه خاور سر بر میکشد، تاریکی میگریزد. خورشید نمیتواند هم سرچشمه گرما و هم روشنایی باشد و هم سرچشمه تاریکی یا سرما. این دو سرشت ناسازگار هرگز با هم نمیسازند. خدا نیز چنین است. پس ایرانیان به باور من، این که میگویم تنها باور من است، نه اینکه چنین باشد، با نگاهی به خورشید روزانه برای خود آفریدگار ساختند. گفتن خورشید روشنایی ناب، پاکی ناب، در او هیچ تاریکی راه ندارد، هیچ بدی در او راه ندارد. ناب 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 روشنایی است. پس خدا هم چنین است. خدا هم نمیتواند هم بهمنش باشد، هم قهار و مکار و مذل و منتقم و ذو منتقم و حافظ. خدا نمیتواند طوفان بپا کند. خدا نمیتواند فرمان این بکش آن بکش بدهد.
خدا نمیتواند کینه بورزد، خدا نمیتواند خشم بورزد، نمیتواند نیرنگ به کار برد، نمیتواند مردمان را فریب دهد. خدا نمیتواند انتقام بگیرد. انتقام گرفتن کار دیوان و پتیارگان است. اهورامزدای ایران خوشبو، بهمنش، نیکسرشت، مهرورز و کانون همه نیکه هاست. و بهمن، امشاسپند بهمن یا وهومن، یکی از فروزه ها یا پرتوهای نیک اوست. پس افشین جان، دومین امشاسپند می شود بهمن، وهومن یا بهمن. وهومن گویش اوستایی اوست، وهومنه، و آنچه که ما امروز به زبان پارسی میگوییم همان وهومن اوستایی است که میگوییم بهمن. در پهلوی بهمن. اهورامزدا به دستیاری بهمن جهان را می آفریند برابر داده های اوستا. بهمن است که نیکوکاران و اشونان یا راستکرداران را به اندیشه و گفتار و کردار نیک رهنمون می شود. یعنی اگر تو یه جوان ایرانی برانگیخته می شوی به راستکاری، راستگویی، نیک روشی، این را همه را از بهمن داری. یعنی این بهمن است که تو را به این کردار نیک، اندیشه نیک و گفتار نیک برمی‌انگیزد. خویشکاری بهمن یا وظیفه بهمن در جهان استومن یا در جهان گیتی، پرورش و نگاهداری همه جانوران سودمند است. یکی از کارهای او این است که از همه جانوران، از همه زیستمندان پاسداری کند. خروس که سپیده دم به بانگ خویش مردمان را از خواب برمی‌انگیزد و به نیایش و کار و کوشش زندگی فرا می‌خواند، و نیز جامه سپید و گل یاسمن سپید ویژه امشاسپند بهمن است. یعنی بهمن به این نشانه ها هم شناخته می‌شود. همکارانی دارد این ایزد بهمن در اوستا. ایزد تشتر یا تیر و فروردین و ایزد باد، اینها از همکاران و یاوران بهمن هستند. در پاسداری از ارزش‌های گیتی، دومین روز ماه و 11مین ماه سال هم بهمن نام دارد و روز دوم در ماه بهمن جشن بهمنگان است. در پی یورش تازیان بیابانگرد بی فرهنگ یا فرهنگسوز، بسیاری از جشن‌ها و شادروزهای ایرانی از میان رفتند و سوگواری و سینه زنی و غم زنی و اندوه پراکنی و یاوه پردازی در سوی بزرگترین دشمنان میهن بر جای آنها نشستند. با این همه هنوز هم نشانه‌هایی از چگونگی برگزاری جشن بهمنگان را در نوشته‌های فرزانگانی مانند اسدی طوسی، ابوریحان بیرونی و منوچهری داریم. آنچه که از یادمان‌های نیاکان دانسته می شود این است که این شادروز خجسته در گرامی داشته همه زیستمندان سودرسان یا همه جانوران نیک و پیروی از خرد و اندیشه و گفتار و کردار نیک برگزار می شود. پوشیدن جامه‌های سپید در جشن بهمنگان به گونه نمادین نشان بیزاری از هر گونه آلودگی و ناپاکی است. در این روز با پوشیدن رخت سپید و در دست داشتن گلهای یاسمن سپید به دیدار دوستان و خویشاوندان و همسایگان می رویم و اگر تنشی در میان بوده باشد با مهر و آشتی از میان برمی داریم. سرکار بانو توران شهریاری که نمیدانم هنوز هستند با ما یا نیستند، اگر هستند به ایشان درود میگویم، اگر نیستند برای ایشان باز هم به روانشان درود میگویم. سخن پرداز نامدار زرتشتی در گرامی داشت جشن بهمنگان سرودی بسیار دلانگیزی دارد که ارمغانتان میکنم. این نازنین بانو در جشنواره بزرگ مهرگان که من و همکارانم در سال 1994 زایشی در سیدنی برگزار کردیم چند هفته‌ای مهمان ما بود در سیدنی.
یک بار دیگر به ایشان درود میگویم و شاد باش. امیدوارم که باشند. در این سروده میگوید بهمنگان آمد، جشن بهمنگان رو. و من میدانم که بسیاری از شما مردم ایران، به ویژه شما جوانان، آشنا نیستید با این واژگان. نمیدانید بهمنگان چیست. چرا؟ چون همه این شادی ها را از شما گرفتند. جشن فروردینگان، جشن بهمنگان، جشن خردادگان، جشن امردادگان، جشن‌های ماهانه، جشن‌های آتش، جشن‌های آب، جشن‌های سالانه و جشن‌های گاهنبارها، ششگامه آفرینش و دیگر جشن‌های پراکنده. جشنی در پی جشن دیگر، شادروزی در پی شادروز دیگر، همه اینها را از شما گرفتن و به جای این برای شما آنچه که دادن، سینه زنی، غم زنی در سوی پلیدترین و زشتکارترین دشمنان میهن. کسانی که به مادرانتان تجاوز کردند، شما بروید پای پیاده با بوسیدن گور آنها و درمان دردهای بیدرمان خودتان را بروید از استخوان‌های پوسیده این دشمنان فرومایه بخواهید. بهمنگان آمد، بگشایید برو در، ریزید به شادی می گلرنگ به ساغر. در این شب فرخنده و سرمای زمستان، آتش بیفروزید چو بگذشته به مجمر. شادی و امید است فروغ دل انسان، سرمایه بهروزی و پیروزی کشور. مگر می شود کشور بدون سرمایه شادمانی برپا باشد؟ خب نمی شود. فرهنگ کهنسال میهن ژرف چو دریاست، شاد آنکه چو غواص در آن گشته شناور. ایران کهن بود پیام آور شادی، شادی همه جا بود بهین سرخط دفتر. هر ماه به جشنی طرب انگیز بیاراست، هر جشن چو نوروز طربزا طرب آور. بهمنگان جشنی است به روز و مه بهمن، تارش همه از شادی و پودش همه از فر. بهمن بود اندیشه نیکو و سپنتا، یادآور آیین نیاکان هنرور. اندیشه نیکو دهش و داد خدایی است، در هر دو گیتی نبود از این داده نکوتر. آن را به اوستایی گویند وهومن، این واژه بود با منش نیک برابر. هومن که نشانی است ز اندیشه نیکو، در گیتی و مینوست بهین داده داور. سرلوحه هستی به گیتی شور و سرور است، شادی است روان گیتی خاکی است چو پیکر. هر دم که به شادی گذرد زندگی آن است، این را کند ایرانی فرهیخته باور. یک بار دیگر درود میگویم به این نازنین بانوی دانشور ایرانی، هم میهن بسیار خوبم. دومی امشاسپند پس از خود اهورامزدا اشوهیشت، در پهلوی اشاوهیشت و در پارسی امروز اردیبهشت است. این واژه بیش از 180 بار در سرودهای اشوزرتشت ورجاوند به کار رفته و ترجمانان یا مترجمین هر یک به گونه آن را گزارش کردند. ولی آنچه که از پذیرش بیشینه کارشناسان برخوردار بوده است، برای این واژه همین اشا یا اردیبهشت، هنجار هستی، سامان آفرینش، ریتم کیهانی، نیروی پیشرفت دهنده جهان، بهترین راستی، نیروی پیشبرنده و جز این هاست. اینها شمها یا معانی هستند برای واژه اشا یا اردیبهشت. برابر آموزه های زرتشت، اشا همزمان با پیدایش جهان هستی پدید آمده و خویشکاری او این است که جهش و جنبش آفرینش و پویش و بالش جهان هستی را سامان بخشد. اشا برآمده از دانش مزداست
ولی با مزدا این همان نیست. گاهی برخی از یاران، من گاه دیدم حتی در میان همیهنان زرتشتی، که عشا و اهورامزدا را این همان میپندارند. این گونه نیست. عشا در مزدا می گنجد ولی مزدا در عشا نمی گنجد. مزدا هستی بخش بزرگی است که آسمان ها و زمین و پردی آنها را از هستی خود پدید آورده و عشا را بر آنها، برای ساماندهی بر آنها گمارده است. درست همانند ساعت سازی که سامان و هنجاری پدید می آورد تا بر کار همه تکه های ساعت فرمان برد. یعنی ساعت سازی که ساعت شما را ساخت امروز با شما نیست که ساعت شما را بچرخاند، ولی سامان و هنجاری در ساعت شما پدید آورد که این ساعت بدون ساعت ساز در دست شما یا در خانه شما کار میکنه، بر دیوار خانه شما. تا زمانی که آن هنجار بر ساخت و ساز ساعت فرمان رواست، ساعت شما زمان درست را به شما نشان خواهد داد. ولی اگر آن هنجار از میان برود، از میان برداشته بشود، آن ساعت شما دیگر نمیتواند زمان درست را نشان بده، از کار خواهد افتاد. نمونه دوم چگونگی کار در یک ارکستر بزرگ است. تا زمانی که خنیاگران و نوازندگان و نغمه پردازان هماهنگ با فرمان رهبر ارکستر کار کنند، آهنگ دلپذیری از آن ارکستر به گوش خواهد رسید. ولی اگر یک یا تنی چند از نوازندگان سر از فرمان رهبر بتابند، عشای این سیمفونی، این ارکستر شکسته می شود و نغمه بدهنجاری از آن به گوش خواهد رسید. یکی از باشکوه‌ترین نمونه‌های کارکرد عشا را در هماهنگی اندام‌های تن آدمی می‌توانیم دید. می‌دانیم که بدن ما از اندام‌هایی مانند دل و مغز و جگر، ریه، روده، کبد و جز اینها ساخته شده و زندگی ما در گرو کار و هماهنگی آنها با یکدیگر است. همه این اندام‌ها بی آنکه ما دستی در کار آنها داشته باشیم، در یک سامان و هنجاری بسیجیده کار می‌کنند و شادابی و بالندگی ما را پدید می‌آورند. آنچه که این اندام‌ها را در پیوندی همساز و هماهنگ با یکدیگر به کار واداشته است، همان عشاست. تا زمانی که این اندام‌ها در زیر فرمان عشایی که بر آنها فرمان رواست کار خود را پی بگیرند، ما تندرست و شاداب و نیرومند خواهیم بود. ولی همین که یکی از این اندام‌ها از فرمان عشا سر بتابد، راه بر بیماری و تباهی می‌گشاید و چراغ زندگانی ما را در گذرگاه باد می‌گذارد. این اندام‌ها به چیزهایی نیاز دارند که برآوردن آن نیازها خویشکاری ماست، مانند هوای پاکیزه، خوراک و نوشاک بایسته، پوشاک شایسته، خواب بسنده، ورزش و جز اینها. اگر ما عشای تن خود را بشناسیم و از خوراک و نوشاک شایسته و پوشاک بایسته بهره بگیریم و هوای پاکیزه به ریه های خود برسانیم و به اندازه بسنده، نه کمتر نه بیشتر، بخوابیم و خود را به فروزه های نیکمنشی، نرمخویی، مهرورزی، بینیازی، دلیری و جز اینها نیز آراسته بگردانیم، پر پیداست که از زندگانی دراز همراه با بهترین شادمانی برخوردار خواهیم. ولی اگر عشای تن خود را نشناسیم، هوای ناپاک، خوراک و نوشاک ناشایست و دود و دم و داروهای زیانبار به بدن خود برسانیم، مانند مواد مخدر، و کمتر یا بیشتر از اندازه بخوابیم و خود را به فروزه های خشم، کینه، رشک، ترس و زیاده خواهی و آز و نیاز نیز بیاراییم، آنگاه خود را از تندرستی و شادمانی بی بهره کردیم. چرا؟
چون عشای تن را شکستیم. به یاد دارم که افشین گرامی در یکی از برنامه‌های اپوزیت خود از زیانهای سنگینی که مکدونالد و دیگر خوراکی‌های مانند آن بر تندرستی مردم جهان به ویژه مردم آمریکا میزنند سخن گفت. شاید بایسته باشد یک بار دیگر افشین این گونه سخنان را بگوید، به یاد ما بیاورد چگونه عشای جهان را شکستند. این سخن بسیار بسیار درست بود آنچه که افشین گفت و شگفتا که سازمان‌های ریز و درشت حقوق بشر که در کران تا کران جهان بالا برافراشته‌اند کمترین واخواهی در این زمینه نمی‌کنند. مگر تندرستی و برخورداری از بهداشت تن و روان نخستین هوده مردمان نیست؟ مگر این نخستین حقوق من نیست که من تندرست بمانم؟ چگونه است که زرتشت هزاران سال پیش از این بایسته ترین بوده مردمی را شناخت و از آن سخن گفت، ولی این سازمان های ریز و درشت حقوق بشری هنوز هم نمیدانند، در این زمینه لب فرو بستند و هیچ نمیگویند. نمونه دیگر عشای خانواده است. در خانواده‌ای که زن و شوهر در همسری و همسنگی به سر میبرند، این واژه همسر در زبان پارسی افشین جان بسیار بسیار واژه ارجمندی است. به باور من این واژه درست شناخته نشد. برخی گمان بردن همسری یعنی اینکه دو تن سر خود را بر یک بالش بگذارند. نه، این نیست. همسری یعنی همسنگی، یعنی هم ارجی، هم بالایی، هم ارزشی، هم پایگاهی، هم گوهری. بسیار واژه زیبایی است. شما در زبان‌های دیگر، نه در انگلیسی، نه در فرانسه، نه در هیچ زبان دیگری پیدا نمی‌کنید واژه همسر. اندکی ژرف بنگرید روی این واژگان پارسی. این گونه ساده اینها را به خاکروبه نیندازیم. واژگان زیبای پارسی رو. هر یک از این واژگان میدانید چه اندازه درباره این واژگان اندیشه شده است تا پدران ما واژه زن را آفریدند بر این جنس و واژه مرد را بر اون جنس و واژه همسر. ولی این رو با وومن، نمیدونم با من، با واژگان دیگر در زبانهای دیگر برابر بگذاریم. اگر این همسران، این زن و مرد، زن و شوهر، هرچه یکدیگر میدانند و با راستکاری و بهمنشی، پیمانداری در ساختن خانمان آباد از یکدیگر پیشی میگیرند، همه هموندان آن خانواده از بهترین شادمانی برخوردار میشوند. چرا؟ چون عشای خانواده را شناختند. یعنی آن سامان و آن هنجار فرمانروای بر خانواده را شناختند. به یکدیگر دروغ نمیگویند، به یکدیگر پشت نمیکنند، پیمان نمیشکنند، بی ارجی نمیکنند. ارج یکدیگر میدانند، به یکدیگر مهر می‌ورزند و در چنین خانواده‌ای فرزندان همه، پسران و دختران، خواهران و برادران، همه از خوشنودی برخوردار میشن. چرا؟ چون عشا بر آنها فرمانرواست. هنجار و سامان خانواده بر آنها فرمانرواست. درست مانند یک ارکستر سمفونی که گفتم، اندامهای این خانواده هر یک ساز میزنند، ولی همه با هم یک نغمه میپردازند، همه با هم یک ساز میزنند، یک نغمه با سازهای گوناگون. ولی اگر راستکاری و پیمانداری میان زن و شوهر، میان همسران از میان برخیزند و جای خود را به دروغ و ناراستی و دروندی و پیمان شکنی و نامهربانی بسپارند، آنگاه تیر روزگاری رخ نشان میدهد و خانواده اصلا میپاشد. چرا؟ چرا خانواده اصلا میپاشد؟ چون عشای خانواده شکسته شده است. همان اردیبهشت. به یاد داشته باشید عشا همان اردیبهشت است. زرتشت در سرود 17 والاترین اندرزها را برای پاسداری از عشای خانواده به زنان و مردان جهان داده و آنها را به بهترین شادمانی فراخوانده است.
با هم نگاه میکنیم. بند 5 از سرود 53 یسنا: شما دختران و پسران خوب، شما هم نو عروسان و نو دامادان، این سخنان را بشنوید. میگوید این سخنان را به شما میگویم ای نو عروسان و ای تازه دامادان، پندم را با اندیشه بشنوید و به یاد بسپارید. همواره با منش نیک زندگی کنید. نمیگوید همواره نماز بخوانید. همواره با منش نیک زندگی کنید و هر یک از شما در راستی از دیگری پیشی گیرید. یعنی چه؟ یعنی یک پیشتازی، یک مسابقه میگذارد زرتشت میان زن و شوهر جوان. آقا از یکدیگر پیشی بگیرید. در چه؟ در راستی، در راستکاری، در مهرورزی. من از تو مهربانترم، من بیش از تو به تو مهر می‌ورزم. و آن دیگری میگوید نه، من از تو پیشی میگیرم، من از تو راستکارتر میشوم، من به تو بیش از خودم مهر می‌ورزم. این گونه کنید تا از زندگی و خانمان خوب برخوردار گردید. ای مردان و ای زنان، این به درستی بدانید که در این جهان دروغ فریبنده است. هر دروغی مصلحت آمیز نداریم. آقا هر دروغی فریبنده است. از آن بگسلید و آن را مگسترانید و این بدانید که آن خوشی که از تباهی و تیرگی راستی به دست آید مایه اندوه است. اگر دارایی است، اگر پول است، اگر پایگاه است، اگر هر چی که هست، اگر از راه دروغ به دست آید، از راه ناراستی، مایه اندوه هست. و دروندانی که دروندان یعنی ناراستکارانی که راستی را تباه می سازند، زندگانی معنوی خیشتن را نابود می کنند. با آنچه که تاکنون گفته شد دانسته می شود که هر چیزی اشای ویژه خود را دارد، مانند اشای خانواده، اشای کشورداری، اشای اداری و جز اینا. شما نگاه کنید امروز چگونه اشای کشورداری در کشور ما شکسته شده است. در پی شکستن این اشا، به هم ریختن اشای کشور، ببینید چه بلایی بر سر این باغ آمده است. این بزرگترین شاهکار زرتشت است. زرتشت در کندوکاوهای هستی شناسانه خود به 2 راز بزرگ جهان هستی پی برد. نخست اینکه بدانست که هیچ باشنده‌ای جدا سر و ایستاده به خود نیست. همه چیز از کوچکترین ریزه های نادیدنی تا بزرگترین کهکشان‌های نادیدنی که همه روزه در پی گسترش دانش کیهانشناسی و بزرگنمایی تلسکوپ ها بر شمارشان افزوده می شود، هنوز نمیدانیم چه اندازه کهکشان‌های دیگر هستند. همه اینها پیوسته و وابسته به یکدیگرند. یعنی آن دورترین کهکشانی که هنوز هم ما آن را نشناختیم وابسته به من است، وابسته به زمین است، وابسته به همان چمنی است که در خانه من رویده، وابسته به کودک من است، وابسته به خنده کودکان من است. این را زرتشت فهمید. دوم اینکه حالا شما پیدا کنید شاید که روزی افشین گرامی از پروفسور حسام نوذری بخواهند که این پیوند میان تکه های هستی را نشانمان دهد از دیدگاه دانشی که من نمیتوانم، آن دانش ایشان را ندارم، این زمینه کار من نیست. ولی آنچه که من میدانم 2 چیز میدانم. نخست اینکه حسام نوذری بیگمان میتواند این را بگشاید. دوم اینکه جز این نمیتواند باشد. اگر این پیوند میان تکه های جدا از همه هستی نباشد، هستی یک دم برپا نخواهد. دوم اینکه کران تا کران هستی در زیر فرمان هنجاری به سر میبرد که برآمده از یک دانش بزرگ است،
این هنجار مکانیکی، این سامان فرمانروای بر جهان، این یک سامان بسیار بسیار نیرومند است، یک نیروی پدید آمده از خود به این گونه نیست، هر دنبیلی نیست، بسیار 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 خردمند است، دانش بزرگ است. هر تکی کوچک یا بزرگ تا زمانی میتواند در چنبری هستی باشد و بماند که از این سامان همگانی یا این ریتم کیهانی فرمان برداری کند. رویش و بالش گیاهان، زایش و میرش زیستمندان و جهش و جنبش همه بخش های این هستی بیکران، همه بسته به فرمان برداری و هماهنگی با آن ریتم کیهانی و هنجار فرمانروای بر هستی است. هرگاه تکه‌ای کوچک یا بزرگ از زیر آن فرمان سر بتابد، به یک دم از میان خواهد رفت و جای خود را به بخش‌های دیگری از هستی خواهد سپرد. درست همانند شاخانه یا شهاب‌های آسمانی که دیر زمانی در زیر آن فرمان به سر بردند و توانستند در کالبد هستی بمانند، ولی همین که سر از آن عشا بیرون کشیدند، یعنی سر بتافتند، یعنی سر از فرمان هستی برون تافتند، در یک دم از گذرگاه خود بیرون رانده شدند و با شتابی شگفت‌انگیز رهسپار نابودی می‌شوند. آیین زرتشت بر شالوده های عشا پایه ریزی شد و بر این پایه بالا برافراشت. بدون شناخت عشا نمیتوان به رازوارگی های آیین زرتشت پی برد. شناخت عشا همان است که فردوسی بزرگ در شاهنامه خود آن را گرانیگاه توانایی می شمارد و میگوید توانا بود هر که دانا بود، ز دانش دل پیر پرنا بود. خب بی کمترین گمان میتوان گفت که فردوسی در اینجا از دانش پزشکی یا دانش مهندسی یا دانش سپاهیگری یا دانش خنیاگری و دانش‌های دیگر سخن نگفته است. فردوسی از دانشی والاتر از همه این دانش‌ها سخن میگوید و آن را پایندان یا ضامن توانایی و کامیابی می‌داند و این همان شناخت هنجار یا عشای هستی است. کسی که هنجار هستی را بشناسد و اندیشه و گفتار و کردار خود را با آن همسو کند، به توانایی و کامیابی خواهد رسید و کسی که آن را نشناسد زندگانی خود را تباه می کند و خاکسترنشین نادانی های خود می شود. عشا در گرامینامه اوستا بریخت عشاوهیشتا یا اردیبهشت در آمد و در میان امشاسپندان در پایگاهی پایینتر از بهمن جا گرفت. این که میگویم پایینتر، نه اینکه درجه آن پایینتر باشد، چینش آنها چنین است، ولی همه با هم این همانند، همسرند. نگاهبانی و سرپرستی آتش به دست بهمن سپرده شد. برابر داده های اوستا، اردیبهشت را میتوان دستیار خدا در کار آفرینش و سامان بخشی جهان شد. یشت سوم یا اردیبهشت یشت به نام اوست. اگر پرسشی هست دنباله سخن رو بگذاریم برای نشست دیگر. بله. پرسشی هست. سه تا مطلب هست، با اینکه زمان زیادی هم نداریم ولی دلم نمیاد. یکی این که وهومن، اگه هومن صداش کنیم خیلی شبیه به واژه هیومن در انگلیسی یا به اصطلاح زبان‌های اروپایی اکثرا یه همچین صدایی داره. همون میخوام ببینم آیا پیوندی هست بین وهومن و هیومن؟ نمیدانم میتواند باشد و این رو من نمیدانم. خوب شد که گفتی، من میروم به این رو جستجو خواهم کرد. نمیدانم. بله. و مطلب دوم مسئله انگر مینوه که میدونید انگر در انگلیسی باز یعنی عصبانیت. آیا این ربط در پیوند داره با این انگر مینو؟ این رو میدانم، 100% میدانم. آری این انگر همون برآمده از همین انگر مینو. خب پس معما حل شد. تمام داستان‌های کتاب‌های آسمانی، تمام داستان‌هاش داستان عصبانی شدن این به اصطلاح الله یا یهوه یا همون
اون چی که ابراهیم بهش میگه خدا، این عصبانی میشه، همیشه این داره عصبانی میشه و مجازات میکنه. و این در بینش ایرانی انگر مینو درست اون مینوی ستیهنده هست با اهورامزدا، یعنی اهریمنه. خشم نام دیوی است، خشم خونین درفش نام یک دیو است در فرهنگ ایران. بله. تاریخچه این به اصطلاح کیش ها هم نشون میده که همیشه شمشیر برنده‌ای دارن، الان هم که بمب دارن و در حال نابود کردنن، همیشه در حال قربانی کردن بشر هستن و درد درست میکنن در تمام دنیا. همیشه اینا خالق درد بودن، از طریق چه از طریق کلیسا است، چه از طریق مسجد، و به هر حال این باورها همیشه سر بریده. و آخرین مطلب هم همون اشاره که شما کردین به اینکه عشا و هشتا، که یعنی همون این سلامتی بخشی از عشا هست. و اشاره کردین که من در یکی از برنامه‌ها گفتم که مکدونالد و اینا دارن چی کار میکنن با سلامتی مردم. و البته کلا کمپانی هایی که خوراک درست میکنن در آمریکا دیگه ما کشاورز نداریم به اون شکل که مثلا فکر کنید شما کشاورزان یه عده از مردم هستن که کشاورزی میکنن، محصولاتشون رو به بقیه مردم میفروشن. اینجوری نیستن، چیز نیست. در آمریکا یک سری کمپانی و کورپوریشن هستن دارن این کار انجام میدن و اون کشاورزان 100 سال پیش همه رو یه جوری از این کار انداختن بیرون به نوعی. به هر حال این کمپانی ها دارن عملاً مردم رو بیمار میکنن، به سلامتی مردم صدمه میزنن. این در حالیه که در آمریکا سالی، یعنی یه بخش از دولت آمریکا اسمش هست وزارت دفاع، و این وزارت دفاع سالانه بیشتر از تمام بودجه کل آمریکا، همین یه وزارتخونه از مالیات مردم آمریکا داره استفاده میکنه، سالی 800 میلیارد دلار. حالا این عددهایی که بیرون میاد و بعدم ریزش هم نمیگن که چی کار میکنن باش، میگن که کلاسیفاید و اینا. به حال سالی 800 میلیارد دلار داره خرج دفاع از مردم آمریکا میشه مثلا. ولی خب عملا میبینیم که این کمپانی‌های خوراک و تهیه خوراک، اینها مستقیما دارن مردم آمریکا آسیب میزنن و اینو همه میدونن. تمام دکترها و تمام متخصصین دانشمندان میدونن که اینا دارن چیکار میکنن با مردم و هیچ کس جلوی اینا رو نمیگیره، در صورتی که سالی 800 میلیارد دلار داره اونجا خرج به اصطلاح دفاع از مردم آمریکا میشه که معلوم نمیشه خرج چی داره میشه. به هر حال همین خواستم منم اینم فقط کامل کنم و اگه شما سخن دیگه ای ندارین گوش میکنیم به صحبت شما. که داستان امشاسپندان رو با هم پی خواهیم کرد. خیلی سپاسگزارم از زمانی که برای من فراهم آوردید و سپاس از شما بینندگان ارجمندی که پای سخن نشستید. سپاسگزار از شما. ما پس تا جلسه بعد. بدرود.